سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. پروستات غده کوچکی در مردانه که به تولید مایع منی کمک میکنه. درست در زیر مثانه و جلوی راست روده قرار داره و دور لوله‌ای که ادرار و مایع منی را از بدن خارج میکند میپیچد. با بالا رفتن سن بزرگتر میشود. اگه پروستات بیش از حد بزرگ شود میتواند باعث تعدادی از مشکلات سلامتی بشه. افراد بدون پروستات هم میتونن زندگی کنند. با این حال عوارض جانبی وجود داره که باید از آنها آگاه باشند. گاهی اوقات جراحی برداشتن پروستات برای درمان سرطان پروستات انجام میشه و برداشتن پروستات میتونه سرطان پروستات رو درمان کنه و شانس زندگی رو به طور چشمگیری افزایش بده. مردان میتونن بدون پروستات زندگی کنن چون وجود پروستات برای زندگی ضروری نیست، اما نقش مهمی در باروری و تولید مثل داره و در دوران نوجوانی تحت تاثیر هورمون مردانه تستوسترون و هورمون‌های جانبی آن رشد میکنه. مشکلات پروستات به ویژه در مردان بالای 50 سال شایع است. پروستات غده کوچکیه که فقط در مردان و زنان دو جنسیتی یافت میشود. در اینجا 8 نکته زیر برای سلامت پروستات مهمی باشه و باعث که مردان این 8 مورد رو رعایت کنند. اول چاقی هستش. چاقی با چندین مشکل سلامتی پروستات از جمله سرطان پروستات مرتبطه. به این دلیل کاهش وزن اضافی توصیه می شود. دوم، مصرف بیشتر سبزیجات می باشد. سوم، مصرف گوشت قرمز را کاهش دهید. چهارم، انجام مرتب آزمایش پروستات. پنجم، به طور منظم ورزش کنید. ششم، به قدر کافی آب بنوشید. هفتم، استرس خود را مدیریت کنید و هشتم، سیگار الکل را کم یا قطع کنید. بزرگ شدن پروستات منجر به سرطان پروستات یا سرطان بیضه نمیشه، اما با این حال مشکلات پروستات به خودی خود از بین نمیره و در صورت عدم درمان میتونه تأثیر عمده‌ای بر کیفیت زندگی و سلامت داشته باشه. عواملی خطرزا میتونن به پروستات آسیب برسونن، از جمله سالخوردگی است که به بزرگ شدن غده پروستات که باعث ایجاد علائم و نشانه‌هایی در مردان میشود به وجود خواهد آورد. همینطور سابقه خانوادگی است. داشتن یک خویشاوند خونی مانند پدر یا برادر که با مشکلات پروستات درگیر هستند میتونه که این بیماری رو به دیگر اعضای خانواده منتقل کنه. همینطور افراد مبتلا به دیابت و بیماری قلبی و سبک زندگی و رژیم غذایی می باشد. با رشد ورم پروستات درد در اطراف آلت تناسلی و پشت کیسه بیضه در قسمت پایین کمر و احساس پر بودن راست روده آشکار می شود. همزمان با ورم پروستات ادرار کردن دشوار میشه و جریان اون ضعیف میشه. اگه پروستات بزرگ شده رو بدون درمان رها بکنند منجر به ناتوانی ناگهانی در ادرار، عفونت مجاری ادراری و آسیب مثانه و کلیه می شود. اما غذاهایی هستند که پروستات رو ملتهب می کنند. باید از مصرف این غذاها اجتناب کرد، مثل گوشت قرمز و فراوردی شده مانند همه نوع کالباس، سوسیس، ژامبون و همینطور لبنیات پرچرب، الکل و چربی‌های اشباع شده. همینطور نوشیدنی‌های مفیدی هستند که به ورم پروستات کمک می‌کنند، مانند چای سبز و چای هیبیسکوس هستند که جزو بهترین نوشیدنی‌ها ورم پروستات می‌باشند. هر دو نوع چای حاوی آنتی اکسیدان‌های قوی هستند. مطالعات نشان میده که چای سبز میتونه به جلوگیری از تشکیل سرطان پروستات کمک کنه و همچنین رشد سرطان تهاجمی پروستات رو کند میکنه. خوشبختانه برای اکثر بیماران پروستات بزرگ شده درمانهایی وجود داره. برخی از افراد تنها با دارو کاهش قابل توجهی در علائم مشاهده کردند. اگر دارو مؤثر نباشد و یا پروستات خیلی بزرگ شده باشد، جراحی پروستات اغلب برای تسکین و درمان گزینه مناسبی خواهد بود. با بزرگ شدن پروستات مردان قادرند عمر طولانی داشته باشند، البته با مراقبت صحیح و پیروی از یک رژیم غذایی سالم.
این امکان برای اکثر مردان وجود داره که علائم خود رو به حداقل برسونن و یا با بزرگ شدن پروستات به راحتی زندگی کنند. همینطور یکی از میوه‌های مفید موز میباشه. موز به لطف مواد مغذی موجود در آن اثرات محافظتی بر پروستات داره. برخی از این مواد مغذی در موز شامل فیبر، ویتامین C، ویتامین B6 که همگی برای سلامت و عملکرد غده پروستات ضروری هستند. همینطور میوه‌هایی مانند تمشک و شاتوت به عنوان بخشی از رژیم غذایی پروستات بزرگ شده توصیه می شود. همینطور غده پروستات توسط هورمون‌های قوی به نام هورمون‌های جنسی از جمله تستوسترون کنترل می شود. همینطور آووکادو سرشار از بتاسیستروله، استرول گیاهی که تصور میشه علائم مرتبط با ورم پروستات رو کاهش میده، گزینه مناسبی برای کاهش ورم غده پروستات می باشد. برخی از مردانی که مکمل‌های بتاسیسترول مصرف می‌کنند جریان ادرار بهتری داشتند و حجم ادرار کمتری در مثانه باقی مانده بود. عنصر روی در واقع یک مهار کننده طبیعی آنزیمی میباشد. روی مهمترین ماده مغذی برای حمایت از سطح تستوسترون بالا، باروری اسپرم و پروستات سالمه. کمبود روی میتونه منجر به بزرگ شدن غده پروستات، التهاب غده پروستات و افزایش خطر ابتلا به سرطان پروستات بشه. همینطور استفاده از گیاه نخ اره‌ای برای کاهش ورم پروستات تاثیر بسزایی داره. برای منظور میتونید نخل اره‌ای رو به شکل قرص یا عصاره مایع مصرف کنید. حدوداً 100 تا 960 میلی گرم در روز برای درمان بزرگی پروستات توصیه شده و طبق گفته مؤسسه ملی بهداشت چند مطالعه نشان داده که نخل اره‌ای یک گیاه مؤثر می باشد. همینطور کلم بروکلی از سبزیجات چلیپایی و به عنوان غذای فوق‌العاده پروستات شناخته میشه که حاوی گلوکورافین، یک ماده شیمیایی گیاهی است که محققان توصیه میکنند میتواند به موادی تبدیل شود که به طور بالقوه رشد سلولهای سرطانی رو هدف قرار داده و از اون جلوگیری میکنند. همینطور یک مطالعه اسکاتلندی با شرکت بیش از 900 مرد نشان داد افرادی که دارای بالاترین سطح لیگنان آنترولاکتون در خون بودند خطر ابتلا به سرطان پروستات رو 60% کاهش دادند. در واقع سیب زمینی شیرین به روشی مشابه سیب زمینی معمولی پخته و پوره می شود و همینطور می توان به صورت سوپ سبزیجات، خورشت‌ها و دلمه‌ها در رژیم غذایی خودتون مصرف کنید. لیکوپین آنتی اکسیدانی است که به غذاهای کامل مانند گوجه فرنگی و هندوانه رنگ می‌دهد. تحقیقات نشان می‌دهد که لیکوپین ممکنه به کاهش خطر سرطان پروستات کمک بکند. همینطور یکی از مواردی که مردان میتونن ازش پرهیز بکنند دوره‌های نشستن طولانی مدت میباشد و یا عدم تحرک که این باعث تحریک کیسه بیضه و غدد پروستات میشود. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور عضو کانال ما بشید. همینطور خوشحال میشیم که نظریات و کامنت های خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. فراموش نکنید گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.